در پی اعلان خبر تصرف ولایت پنجشیر با نشر یک ویدیو خبر دادند که در اطراف آرامگاه احمدشاه مسعود پاسبان گذاشتند تا کسی به مزار این فرمانده سابق ائتلاف شمال آسیب نرساند. در ویدیوی کوتاه یک نماینده طالبان به زبان پشتو میگوید که مجاهدین حفاظت مزار احمدشاه مسعود را به دوش خود گرفتند تا کسی به آن آسیب نرساند. طالبان روز ششم سپتامبر ادعا کرد که دره پنجشیر را پورا به دست آورده است. ذبیح الله مجاهد نماینده حرکت طالبان با نشر این خبر اعلان کرد که آخرین پایگاه دشمنان زرخرید سقوط کرد و با همین جنگ در افغانستان خاتمه یافت. احمد مسعود پسر احمدشاه مسعود که به ضد طالبان جبهه مقاومت ملی را سازمان داده است، روز ششم سپتامبر در یک پیام ویدیویی مردم را به قیام مردمی سراسری علیه طالبان دعوت کرد. احمدشاه مسعود فرمانده ائتلاف شمال که 5 سال به ضد رژیم قبلی طالبان جنگید، 9 سپتامبر سال 2001 در نتیجه یک سوءقصد مسلحانه کشته شد. مسئولیت آن سوءقصد را شبکه القاعده، یکی از متفقان طالبان، به عهده گرفت.